شنیدم. من دولت تعیین میکنم، من تو دهن این دولت میزنم، من دولت تعیین میکنم، من به پشتیبانی این ملت دولت. در اواخر دهه 1330 شاه زمام امور را در دست داشت و دولت‌ها مطیع او بودند، اما هنوز برنامه مشخصی برای اداره کشور نداشت و مخالفان هم به گفته دکتر کریم سنجابی به فکر تشکل و انسجام خود افتاده بودند. از سال 37 و 38 هم نارضایتی مردم ظهور کرد و هم از طرفی خود دولت درماندگی پیدا کرد. خود شاه حرفایی میزد که دوام و ثباتی نداشت. از یک طرف دفاع از مشروطیت و از احزاب متعدد میکرد. بعد یک مرتبه به فکر این افتاد که دو تا حزب درست کنه. اومد دو تا حزب مصنوعی ساخت. این احزاب هم بالاخره رقابت با هم دیگه پیدا کردن. مردم هم می دیدن که حزب اقلیت همون اکثریت، حزب اکثریت همون اقلیت، فرقی نمی کنه، فقط عوض کردن. خواه آقای اقبال باشه رئیس حزب، خواه آقای علم باشه رئیس حزب. کارها معطل مونده بود. این بود که نغمه و زمزمه اصلاحاتی پیش آمد. در زمان حکومت اقبال بود که انتخابات را آزاد بکنند و انجمنهای ایالتی و ولایتی و بلدی تشکیل بدند و حق رأی به زنها بدند و اصلاحات ارضی بکنند و اینا. قانون اصلاحات ارضی که گذراندند در زمان اقبال که در واقع مسخره قانون اصلاحات ارضی بود و افتضاحش به طوری در آمد خودشون سرش بستند. بعدم راجع به انتخاباتی که پیش آمد، دکتر اقبال طوری که معروف شنیدید به اسمت مادرش قسم خورد که انتخابات آزاده، به همان اسمت مادرش که انتخابات کاملا مصنوعی بود. این بود که در صدد تغییر اینا برآمدن. ما از جبهه ملی با هم دیگر که می‌نشستیم از این کیفیات، از این درماندگی و افتادگی ها و از این تغییر و تحولاتی کرد دریافتیم که موقع این است که ظاهر بشیم و دوباره فعالیت بکنیم. این بود که جبهه ملی دوم تشکیل دادیم. جبهه ملی دوم تشکیل دادیم که رفقا را گرد آوردیم دور هم دیگر و شروع کردیم به اقدامات برای آزادی انتخابات. همه رفقا بودند. صالح و کاظمی و صدیقی و بنده و بختیار و بازرگان و همه اینها بودند و فعالیت کرد. شاه هم در مقابل به این فکر افتاد که اقداماتی بکنه. از اون طرف هم در امریکا تحولاتی پیدا شده بود. آقای کندی بر سر کار آمده بود. کندی هم که با سوابقی که با آقای امینی پیدا کرده بود، ایشان را به نظرش یگانه مرد سوار فارس کامل برای این میدان است. پشتیبانی از امینی کردند که امینی نبیارن بر سر کار. نه تنها مخالفان، که خود شاه هم گفته بود دکتر امینی را با اصرار امریکا به نخست وزیری منصوب کرد. اما دکتر امینی میگوید که رئیس سازمان امنیت سپهبد تیمور بختیار هوای نخست وزیری در سر داشت و شاه از ترس سپهبد بختیار به نخست وزیری او تن داد. حالا میگن که البته کندی گفته بوده 100% این رو تکذیب میکنم. اگه محال ممتنه یک کشور خارجی بگه فلان آدم رو نخست وزیری کنه، خب اصلا کسی نبود؟ و بالاخره خب یه ادم گفتن که بله، تو بختیار که اونجا آمده بود، تو بختیار کارشون جو درست کرد که اون نخواست وزیشه. من خب که از ترس بختیار که خب دکترانی به ترس بختیار اگر شوایی باشه، ولی محال ممتنه. اولا ایشون واقعا یه جور توی کتابش نوشته که جاکتین کندی عاشق من بوده. حالا کی؟ بعد مردن کندی. کندی من در واشنگتن که سناتور بود یه شمه دعوت کرد با خانوم راجب دکتر ایزنهاور از من پرسید. شام می‌خوردیم. من به جاکتین زنش گفتم که امیدوارم یه روز شوهر شما رئیس جمهور بشه. گفت خدا نکنه، من کسی دنگیون به هم می‌خوره. این تمام ملاقات من بود. حالا ایشون خیلی سری از که خانواده کندی بود. اصلا تمام اینا با شیزان. یعنی ایماجیناسیون مالادیف و زن چیز مریض داشت واقعا. چطور ممکنه؟
بشه گفتن این کار خصوصی نشم که آینه که شما توصیه میکنن یا دوستان شما نیستن، خوشون آبرو خودتون رو میبرید پلی مردم مملکت. که کندی من گفتم اطاعت کردم، همین رو با من بشت بزن. حالا برفرض گفته باشه شما نیفه هر چیز بزنید شما مملکت. نوسانات روابط شاه با دولت‌های جمهوری خواه و دموکرات پیوسته توجه مخالفان وی را برمی‌انگیخت. اما اردشیر زاهدی سفیر وقت ایران در امریکا می‌گوید که برای شاه دموکرات و جمهوری خواه فرقی نمی‌کرد. اول رئیس جمهوری که با ایران کار می‌کرد و از ایران، از پادشاه ایران بی نهایت گرم پذیرایی کرد، اون ترومن بود که رئیس جمهور امریکا بود و اون شخص دموکرات بود. بنابراین این به نظر من انقدرها پایه صحیحی نداره این صحبت. ایران در اون وقت یک مدتی با زمان دموکرات ها بود، یک مدتی در زمان ریپابلیکن ها. در زمان کندی اتفاقا من در اون وقت اونجا بودم. کندی متاسفانه قبل از اینکه با پادشاه آشنایی پیدا بکنه، اون چی که باید شاید راجب ایران اطلاعات نداشت. و اولین باری که کندی و خانواده کندی با اعلیحضرت آشنایی پیدا کردند، این در 1954 بود که من در اون وقت در رکاب اعلیحضرت به امریکا رفتیم، در زمان ایزنهاور بود و در منزل رایتسمن در فلوریدا. اولین باری بود که کندی ها اصلا حضور اعلیحضرت معرفی شدند و آشنایی پیدا کردند. در اینجا میبینیم که کندی اول چه نظریاتی داشت، بعد نظریاتش چطور عوض شد. به همین دلیل پادشاه ایران رو دعوت کرد که به امریکا تشریف بیارن و وقتی که در اونجا آمدن در مهمانی سفارت شرکت کرد و بعد هم یه روابط نزدیکتری بین این دو کشور. البته بعد میبینیم که یک نوسان بالا پایینی بوده، یک وقت یک جریاناتی بوده که تفاهم داشتیم، یه وقتی هم جریاناتی بوده که تفاهم نداشتیم. با این حال حتی تأخیر رئیس جمهور نوگزیده امریکا در پاسخ به تلگرام تبریک شاه در میان دولت و مخالفان بیم و امیدهایی پدید می آورد. جواب تلگراف اعلیحضرت مربوط به زمان کندی و اون هم در اون وقت، وقتی که رئیس جمهور از نوامبر به ریاست جمهور می رسه تا ژانویه هشتم که باید رئیس جمهوری رو به دست بگیره، در این مدت این شخصی که رئیس جمهور شده هنوز زمام امور رو به دست نگرفته. تلگرافی که اون وقت در زمان مرحوم عرا به امریکا فرستاده شد برای کندی و در اون وقت کندی در خارج از واشنگتن و در فلوریدا بود، تا این تلگراف به کاخ سفید و همینطور به رونوشتش به وزارت خارجه فرستاده بشه و اینها از طریق خودشون به اونجا برسن و در اون وقت رئیس جمهور سرگرم درست کردن کابینه خودش و تعیین کردن افراد روی این است که تأخیر شده بود، یه عده در ایران فکر کردند که این مربوط به جریان است بین اعلیحضرت، در صورتی که تا اون وقت کندی ها نسبت به اعلیحضرت احترام زیادی داشتند و اصولا در این حال یک حس تقریبا کمپلکسی هم بود. مجلس منحل شده بود و مخالفان از دولت انتقاد می کردند که چرا انتخابات را برگزار نمی کند. دکتر امینی هم برای خود دلایلی داشت. شاه نمیتونه سفارت انتخابات نکنه. من این قضا قبلا میتونستم که اگر انتخابات رو شروع بکنم ایشون اولا سخت متوحش میشه، خب سعی خواهد کرد که شاد بنده از من ببره و در حضرت دخالت دستگاه نظامی غیر نظامی اونهایی که بالاخره مربوطی به شاه بودن اینها همون ممکن نبود بزن که انتخابات تزیسه ای انجام بشه، کمان که مصدق و سلطنه با تمام اون قدرتی که داشت و وحشتی که شاه داشت نتونست انتخابات انجام بده. در هر حال در جو سیاسی تازه مخالفان دوباره فعال شدند، از جمله مهندس بازرگان که نهضت آزادی را تأسیس کرده بود. جبهه ملی همطور که با اون موقع میگفتیم حالت یه کنسورسیومی داشت که از گروه های مختلف و شخصیت های مختلف که در همشون صفت مشترک طرفداری از آزادی مردم و استقلال مملکت بود و قانون اساسی می‌خواستن اجرا بشه، قانون اساسی اصل البته، از اونها تشکیل شده بود. احزاب مختلف بودن و شخصیت‌های مختلف هم بودن، اما به صفت افراد به اصطلاح گروه
مذهبی ملی یا مسلمان کسی نبود. این بود که ما در داخل همون جبهه یه همچین گروهی رو هم تشکیل دادیم، نه اینکه معارض با اونها باشه، بلکه برای اینکه همه جور بشها و افکار و افراد در جبهه ملی متبلور و معرفی شده باشن ما یه تشکیل دادیم. و بعدم کماکان بعد از تشکیل نهضت آزادی در جبهه ملی بودیم و خودمونم اون رو ادامه میدادیم. این بار جبهه ملی با بهره‌گیری از تجربیات تلخ شکست مصدق، به گفته دکتر کریم سنجابی، به فکر تشکیلات منظمی افتاد. در دوره دوم که ما جبهه ملی رو تشکیل دادیم، در واقع به فکر این افتادیم که جبهه ملی با ایدئولوژی روشن، یعنی ایدئولوژی سیاست خارجیش، سیاست داخلیش، سیاست کشاورزیش، سیاست اقتصادیش، سیاست اجتماعی، خانوادگی و همه سیاستاش روشن بشه و علاوه بر این یک تشکیلات منضبط محکم ضابطه دار داشته باشه. درست است که جبهه ملی احزاب متعددی توش بودن، ولی در جبهه ملی هزارها هزار نفر افراد زیادتر از اونایی که عضویت احزاب داشتن به طور فردی در جبهه ملی شرکت کردند. و بنابراین جبهه ملی آمد تشکیلاتی غیر حزبی و صنفی در حاشیه احزاب در خارج از احزاب تشکیل داد. صنف بازاری ها یک تشکیلات داشتن، صنف دانشجویان یک تشکیلات داشتن، کارمندان دولت یک تشکیلاتی داشتن، کارمندان بانک ها یک تشکیلاتی داشتن و کشاورزا یک تشکیلاتی داشتن، کارگرای یک تشکیلاتی داشتن. همه اینها تشکیلاتی داشتن که همه فرد فرد افرادشان عضو جبهه ملی بود. و بنابراین جبهه ملی برای این تشکیلاتش که هم در مرکز داشت و هم در ایالات داشت، به فکر این افتاد که یک کنگره تشکیل بده. و این کنگره تشکیل شد. ما 100 حوزه در دانشجویان دانشگاه حوزه داشتیم، 100 حوزه بازاری داشتیم. حوزه اصناف و پیشه‌ورانمان بیشتر از اینا بود. جمعیت چندین هزار نفر عضویت جبهه ملی رو داشتن. اینا 180 نفر نماینده معین کردن که دو کمیسیون تشکیل داد، یک کمیسیون اساسنامه، یک کمیسیون منشور جبهه ملی. این منشور تهیه شد، منشوری که تمام مسائل اقتصادی و سیاسی و اجتماعی ایران درش پیش بینی شده. این که میگن جبهه ملی ایدئولوژی نداشته است، غیر واقع. در این جبهه ملی دوم ایدئولوژی کاملا روشن شد، همه اینا نوشته شد. علاوه بر اون اساسنامه که جبهه ملی چگونه تشکیلاتی داشته باشه، شورا چطور باشه، پیشبینی شورای 50 نفری کرد و بنابراین شورای جبهه ملی هم به این جور تشکیل شد. گذشته از اینها، آنچنان که حاج محمد شانه‌چی میگوید، در آغاز کار دولت دکتر امینی جبهه ملی میخواست از اختلاف شاه و دکتر امینی به نفع خود استفاده کند. زمانی که امینی آمده بود در جلالیه یک میتینگ دادیم که اون زمان در حدود 80-90 هزار نفر جمعیت آمد، بسیار مفصل بود. قرار بر این شد که به امینی حمله نشه، جوری صحبت بشه که شاه در مقابل امینی قرار بگیره. حالا ما با امینی موافق نبودیم، ولی گفتن به امینی حمله کردن نتیجهش اینه که فردا بذارن همه رو بگیرن و ببندن، ما نتوانی کاری بکنیم. به امینی چه دلیلی داره ما فعلا حمله کنیم؟ ما خواسته هامون رو عنوان میکنیم که آقا این خواسته ها رو ما میخوایم و این خواسته ها باید به اصطلاح عملی بشه. و خب آقای دکتر صدیقی صحبت کردن، ظاهرا آقای اللهیار صالح بود یا یکی دیگه امیرعلایی بود یادم نیست که صحبت کردن، و آقای فروهر هم صحبت کرد. بنا شد آخری آقای بختیار آمد صحبت. بختیار اولی که آمد حمله کرد به امینی و فردا نتیجه شد که همه رو گرفتن بردن زندان و مدت‌ها زندان بودند و در حقیقت آقای امینی در مقابل جبهه ملی قرار گرفت و به نفع شاه شد اینجا. دکتر امینی هم میگوید که در آغاز او میخواست با جبهه ملی همکاری داشته باشد. بعد وقتی که آمدم نخست وزیر شدم، سعی کردم که
از افراد جبهه ملی بخوام که بالاخره همکاری میکنن، حالا اگر عضو دولت هم نمیشن بالاخره یه اشخاصی باشن که بتونن کمک کنن که این دولت بالاخره کاراش رو انجام بده. چون برنامه که من داشتم اگر واقعا همه همکاری میکردن مثل اصلاحات ارزیابی ترتیبات قطعا به نفع خیلی بهتری انجام میشد و بالاخره به نفع مملکت همه بود. ولی متاسفانه خودخواهی که اساس واقعا روحیه ایرونی ممکن نیست. هر کسی میگه من بهتر هستم، رقابت که متاسفانه خب البته رقابت و عقیده من مشروعه ولی نه اون اندازه که انسان فقط خودش ببینه علاقه که من از دیگران بهترم. یک دلیل ایرانی نبود، حتی من آقای کشاورز سعد دیگران خواستم که آقا شما بالاخره بیاید این حزب هاتون رو باز بکنید و کارتون انجام بدید. گفتن که نه، باید مصدق حسطن اجازه بدن دو اینا. خدا هم مصدق حسطنه، خب ایشون رفتن کنار. اجازه شما اگر واقعا دکانتون فقط مال مصدق حسطن هست خب حرف مفتید، اما اگر واقعا خودتون یه جمعیتی دارید و یه بالاخره حزبی دارید خب بیاد فعالیت بکنید. من کاملا موافق هستم و مانع هیچ وقت ندخواهم شد. سانسور و فشار انسطن در کار نخواهد بود. متاسفانه خودخواهی نگذاشت. اما دکتر سنجابی میگوید که دکتر امینی به جای همکاری در راه برقراری دموکراسی با جبهه ملی در افتاد. دکتر علی امینی عوض این که واقعا به فکر پیشبرد دموکراسی در این مملکت بیفته، منتها فکری که در سرش ابدا اصلا نبود فکر دموکراسی بود. و ما که در اول نظر خوبی با دکتر امینی داشتیم با آقای دکتر امینی در افتادیم، بهش میگفتیم اگه شما واقعا نظر اصلاحات دارید، حالا که مجلس بر سر کار آمدید و مجلس رو بسید، چرا انتخابات نمی کنید؟ دکتر امینی هم انتخابات نمی کرد و تنها کاری که کرد برای حفظ و بقا خودش با اعلیحضرت ساخت علیه ما، این بود که ماها را گرفت و انداخت زندان. 7 ماه تمام از دوره ایشون ما تو هم در زندان. دکتر امینی با اینکه با جبهه ملی در افتاد، سرانجام با شاه هم نتوانست کنار بیاید. گوش میکرد، استعداد قبولم داشت، منتها اشخاص میامدن دکتر امینی بترسید، چون این با جوان ها مربوط، ما را جنراسیون فعلیه، این اگه جوان ها رو جلب بکنه که مشغوله دیگه با دردستقه نمیشه بردش کرد. این بدبخت واقعا یه مقداری تحت تاثیر این حرفا واقع میشد. وقتی ما در سفر اروپا برگشتم از تهران، سفیر امریکا و سفیر انگلیس من گفتن آشا در یه حالت فوق العاده ناراحتی و عصبانی و اینها. گفتم که چرا؟ گفتن خب سوکسی شما در اروپا این ترتیبات شون ناراحت کرد و رفتن فردا پلوش و صحبت از این طرف اون طرف. گفتم علازه یک تصور فرمایید که بنده دست ملکه انگلستان رو بوسیدم، با نمیدم آقای دوگل ملاقات کردم، با نمیدم ادنور، حال بنده نمیشه بلند که این اشتباه هم هست. حتی سوال میکنم که اگه یه نخست وزیری بره در خارج آبرو پیدا کنه، یعنی این نخست وزیر ایرانی که شاه محمد جانس شاهشه، اما اگر احیانا رفت اونجا افتضاح برا بود، بازم خواهند گفت که این نخست وزیر مملکت که اینجا. پس برای این خوبه مال شماست، بعدش برای من خوش بر شما، برای شما نگران حرفا نباشید. گفت بله، حالا برای من میگن که من میدم اونجا چغلی شما رو به کندی بکنم. گفتم اونو مختاری خب خدا بیادم کنم کرد، کار ندارم که دکتر امینی به زور من این کار رو میکنه، خود من میکنم تو بهتر. و چنان که دکتر کریم سنجابی میگوید، شاه بالاخره در این کشمکش بر حریفان سیاسی خود فائق آمد. بالاخره امینی ساقط شد و آقای علم آمد سر کار، و بعد از اون اینکه علم آمد سر کار، اعلی حضرت هم به فکر این افتادن که خودشون میداندار اصلاحات بشن. یعنی بعد از اینکه امینی رو انداختن، خودشون به فکر این افتادن که میداندار اصلاحات بشن و انقلابش از سر شاه و انقلاب از بالا و انقلاب ملی و اینها رو پیش آوردن با اول اصلاحات و با رفراندومی که کردن. و اون وقت جبهه ملی در مقابل شاه میگفت اصلاحات بله ولی استبداد خیر. و به گفته مهندس بازرگان، شاه هم مخالفان را به زندان انداخت تا با برنامه هایش به مخالفت برنخیزند.
بعد که صحبت به اصطلاح انقلاب شاه مردم و رفراندوم پیش آمد، به دستور شاه کلیه افراد جبهه ملی و نهضت آزادی و حتی افرادی از روحانیون و بازار رو به زندان انداختن، برای اینکه اینها نباشند تا در رفراندوم مخالفت بکنن با اون پیشنهاد به اصطلاح انقلاب شاه مردم. در زمستان 1341 شاه که خود را در صحنه سیاسی مقتدر و بلا منازع تصور می کرد، اصولی را که بعداً انقلاب سفید نام گرفت شخصاً اعلام کرد. اصولی که من به عنوان پادشاه مملکت و رئیس قوای سگانه و آرا عمومی می گذارم به شرح زیر است. یک، الغای رژیم ارباب و رعیتی با تصویب اصلاحات ارضی ایران. Quand on veut créer son entreprise, on est vite perdu quand on entend. Cabis, dépôt de capital, statut, numéro SIRET. De quoi bien gâcher vos soirées. Rassurez-vous, Conto est là pour vous aider à y voir plus clair. Avec Conto, gérez facilement et rapidement les étapes de la création de votre entreprise. Et tout ça, 100% en ligne. Rédigez vos statuts, déposez votre capital, ouvrez votre compte pro et démarrez votre activité en toute simplicité. Rendez-vous sur conto.com pour créer votre entreprise.